زنای رقاصه رو هم میاره تو خیابونای اصلی شهر تا بتونه مردم رو بیشتر جذب کنه. به خاطر اون سحر عجیبی که داره، روایت میگه وای از فتنه دجال بر مردم. بیشتر روایاتی که در مورد خصوصیات دجال گفته شده از منابع اهل سنته و تو روایات شیعه به کلیت موجودی به اسم دجال اشاره شده که به دست امام زمان علیه السلام یا حضرت مسیح کشته میشه. در مورد مشخصات ظاهری دجال، روایات میگه که دجال از مادر یهودی به دنیا میاد، هیکل و قد بسیار بلند و بزرگی داره و یکی از چشماش ممسوحه، یعنی مسخ شده. مثلا جای چشمش هست اما خود چشمش نیست و اون یکی چشمش هم به طرف پیشونی مایله که تو همون تک چشم دجال چیزی مثل دونه مروارید میدرخشه و آغشته به خونه. تو پیشونیش نوشته شده انه کافر و هر مسلمان و کافری میتونه اینو بخونه که این شخص کافره و خدا رو قبول نداره. تو روایات اومده که موهای پشت سر دجال راهه. حالا اینکه دقیقاً منظور چیه مشخص نیست. داخل دریاها میشه و آفتاب باهاش در گردشه. پشت سرش کوه سفید رنگی قرار داره که مردم فکر میکنن گندمه و روبروش کوهی که از دوده. دجال یک الاغ و مرکبی داره که طبق روایات یه خر سفید رنگه که خود اون هم عجایبی داره. مثلا راه رفتنش به اندازه‌ای که چشم کار میکنه. مثلا ما تو بیابون یه جایی رو با چشممون نگاه میکنیم، تا کجا رو میتونیم ببینیم؟ مرکب دجال هم همینطوره. با هر قدمی که برمیداره انقدر راه میره. حالا آیا این روایات کنایه از اینه که مثل هواپیما و ماشین که سرعت بالایی دارن باشه یا چیز دیگه مشخص نیست. به هر حال تعبیر روایات اینه که الاغ سفید رنگی داره که بین گوشاش چقدر فاصله است و حرکت مرکبش انقدر سریعه. از هیچ آبی نمیگذره مگه اینکه تا روز قیامت فرو میره و خشک میشه. وقتی در مورد مکان زندگی دجال تحقیق میکنیم، به یه روایتی به اسم جساسه که تو منابع اهل سنت برمیخوریم که خیلی از پیج‌هایی که در مورد آخرالزمان مطلب میذارن چون کار تحقیقاتی بلد نیستن، این روایت رو ذکر میکنن. اما اول من ماجراشو براتون میگم، بعد هم میگم که مشکل این روایت چیه. ماجرا از این قراره که یه زنی به اسم فاطمه بنت قیس که از اولین زنان مهاجره است نقل میکنه که صدای یه منادی رو شنیدم که به مردم میگفت بیاین مسجد که آقا رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با شما کار داره. میگه منم مسجد رفتم و تو صف اول همراه خانوما پشت سر رسول خدا نماز خوندم. بعد از نماز آقا رسول خدا با یه چهره خندان رو منبر نشستن و دستور دادن هیچ کسی از جاش تکون نخوره. پیغمبر فرمود تمیم که یه مرد نصرانی بوده که تازه بیعت کرده و مسلمان شده، برا من یه ماجرایی نقل کرده در مورد مسیح دجال که با اون چیزی که من قبلا براتون گفته بودم همخونی داره. تمیم میگه که همراه با 30 مرد دیگه سوار یه کشتی شدیم. یه مقدار که تو دریا رفتیم انقدر طوفان شدید شد که ما رو به یه جزیره انداخت و تو ساحلش افتادیم. تو اون جزیره حیوان عجیب و پرمویی رو دیدیم که انقدر مو داشت سرش از دمش قابل تشخیص نبود. ازش پرسیدیم تو چه حیوانی هستی؟ جواب داد من جساسه هستم. گفتیم جساسه چیه؟ اما به جای اینکه جواب ما رو بده گفت برید داخل این صومعه که شیطان اونجاست. ما هم سریع به طرف اون صومعه حرکت کردیم و اونجا یه مردی رو دیدیم که تا الان قوی‌تر و بزرگتر از اون رو ندیده بودیم. دست و پاش تو زنجیر بود. پرسیدیم تو کی هستی؟ گفت اول شما بگید که کی هستیم. گفتیم ما عرب هستیم و داستان غرق شدن کشتیمون رو براش تعریف کردیم. یه چند تا سوال ازمون کرد. پرسید فلان خرما هنوزم ثمر میده؟ گفتیم بله. گفت به زودی ثمرش تموم میشه. ازمون پرسید از دریاچه طبریه چه خبر؟ آب داره یا نه؟ گفتیم بله آب زیادی داره. گفت به زودی خشک میشه. پرسید از پیغمبر امین چه خبر؟ گفتیم تو مکه ظهور کرده، الانم تو مدینه است. بهمون گفت خیر و صلاح شما اینه که پیروش باشید. من دجال هستم و به زودی به من اجازه ظهور داده میشه و تو زمین راه میافتم و همه جا رو تنها تو 40 روز میگیرم جز مکه و مدینه. چون ورود به این دوتا شهر برام ممنوعه و هر وقت بخوام وارد اونها بشم فرشته‌ای با شمشیر مانع ورودم میشه و تو هر روزنه‌ای از این دوتا شهر فرشته‌ای وجود داره که از اون محافظت میکنه. پیامبر در حالی که با عصاشون رو منبر میکوبیدن 3 بار فرمودن اینجا مدینه است. آیا من این حرف‌ها رو قبلا برای شما نزده بودم؟ بعد حضرت فرمودن حدیث تمیم از این نظر برام جالب بود که دقیقاً عین همون چیزایی بود که قبلا براتون گفته بودم.
اولا اینکه سند این روایت خیلی مشکل داره و احتمال اینکه جعلی باشه خیلی پررنگه. ثانیاً آقا رسول خدا تو این روایت دارن برای اثبات حرف خودشون به حرف یکی دیگه استناد میکنن که این با اعتقادات ما ناسازگاره. اینو بگم که 2 موضوع در مورد دجال باقی میمونه. یکی این که آیا دجال یه شخص حقیقیه و وجود خارجی داره یا نه دجال یه حرکت و جریان فاسد و ظالم. موضوع دوم این که عاقبت دجال چی میشه و چه جوری و به دست چه کسی به درک واصل میشه. این 2 موضوع رو ان شاءالله تو ویدیوهای بعدی در موردش صحبت میکنیم. پس حتما کانال رو سابسکرایب داشته باشید که ویدیوهای بعدیمون از دست ندید. دجال تو قحطی خیلی شدیدی خارج میشه. تو روایات داره که خدا مردم رو 3 سال مبتلا میکنه به قحطی شدید. سال اول به آسمون امر میکنه که 1/3 از برکاتت رو نازل نکن. سال دوم 2/3 و سال سوم امر میکنه که هیچ بارونی رو بر سر مردم نفرست. علاوه بر آسمون سال اول به زمین امر میکنه که 1/3 از رشد گیاها و گندمات رو متوقف کن. سال دوم 2/3 و سال سوم هم زمین بخل میورزه و دیگه هیچ گیاهی رشد نمیکنه. طبق بعضی از روایات انقدر خشکسالی و قحطی شدید میشه که تقریبا همه چهارپایا و حیوونا از بین میرن. اینکه مکان خروج دجال کجاست تعبیرهای مختلفی تو روایات داره. از مشهد خروج میکنه، از بین یهودی‌ها پدیدار میشه، از سیستان خارج میشه یا اینکه از مشرق ظهور میکنه. اما بیشترین روایات مال اصفهانه که از یه چاهی توی محله یهودیت تو شهر اصفهان خروج میکنه. اما اینکه دقیقاً کجاست مشخص نیست، چون تو نقشه‌های زمان ساسانی کل شهر اصفهان رو یهودیه معرفی میکنه، به خاطر اینکه اون زمان یهودی تو اون شهر زیاد بوده. البته همونطور که گفتیم بیشتر روایاتی که به جزئیات دجال پرداخته برای اهل سنت. وقتی مردم تو این قحطی شدید ترسان و هراسان هستن دجال خروج میکنه با صدای بلند، طوری که جن و انس و شیاطین صداشو از مشرق و مغرب میشنون. ندا میده دوستان من به طرف من بیاید، من کسی هستم که شما رو آفریدم، منم که به شما روزی میدم، منم که شما رو خلق کردم و منم که بهشت و جهنم دارم، به من ایمان بیارید. دجال هم با سحر عجیبی که داره وارد میدون میشه. مردم هم زمان قحطی شدید و گرسنه و تشنه بهش ایمان میارن و به خاطر اون سحر عجیبی که داره روایت میگه وای از فتنه دجال بر مردم. روایت داره اگر کسی تو اون زمان بتونه خودشو حفظ بکنه و دجال رو منکر بشه و برخلاف عموم مردم به دجال ایمان نیاره و ایمان خودشو حفظ بکنه از فتنه دجال مسون مونده. تو روایات اومده یهودی‌ها افراد سفیه و احمق و زنازاده‌ها کسایی هستند که از دجال پیروی میکنن و مطیع اونن. دجال با استفاده از تکنولوژی روز و سحر قوی که داره جوری مردم رو گول میزنه و انقدر سحرش تاثیرگذاره که مرد اون زمان برای اینکه اهل خانواده‌اش دچار فتنه دجال نشن راهی نمیبینه جز اینکه دست اونها رو تو خونه ببنده. ظاهرا زنای رقاصه رو هم میاره تو خیابونای اصلی شهر و همراه خودش میکنه تا بتونه مردم رو بیشتر جذب کنه. دجال شخصیتیه که از زمان حضرت آدم علیه السلام تا قیامت فتنه‌ای به این بزرگی بشر به خودش ندیده. فتنه‌ای به این بزرگی و عظمت رو کره زمین نیومده. حتی از گوساله سامری هم فتنش بزرگتر و خطرناکتره. آقا رسول خدا میفرمان هیچ پیغمبری نیومد الا اینکه از فتنه دجال مردمشو ترسوند، اما خدا صلاح ندید که این فتنه زمان اونها اتفاق بیفته، چون مردم طاقت همچین فتنه بزرگی رو نداشتن. ممکنه کسی بگه این حرفا چیه؟ ما دینمون محکمتر و قویتر از این حرفاست که بخوایم به حرف یه موجود لوچ تک چشم گوش کنیم که بیاد بگه من خدای شما هستم، ما هم راحت ایمانمون رو از دست بدیم. قرآن که بخونیم در مورد گوساله سامری خیلی ماجراش عجیبه. یه گوساله درست میکنن از طلاهایی که از خود مردم گرفتن، همون مردمی که به خدای موسی ایمان داشتن. این گوساله رو میذارن وسط، سامری یه مقدار خاک مخصوص تو دهن این گوساله میریزه، شروع میکنه پشم در آوردن و خورخور کردن و صدای گاو در آوردن. اگه قرآن فتنه و ماجرای گوساله سامری رو نمیگفت کسی باور نمیکرد که این جریان واقعی باشه. اما خیلی از مردم موسی که به خدای موسی ایمان داشتن با این فتنه گمراه شدن. دجال از این فتنه خیلی عجیبتر و خطرناکتر. اگه این روایت ها به ذهنتون ضعیف اومد و نتونستین قبول بکنین که چطور ممکنه که یه موجودی باشه تک چشم بهشت و جهنم همراهشه،
یه کوه دود همراهشه و یه کوه سفید رنگی که مردم فکر میکنن گندمه، مرکبش همچین خصوصیاتی داره. اگه این احادیث و روایات به ذهنتون ضعیف اومد، اینو یادتون بیاد که اگه 200 سال پیش می اومدن به من و شما میگفتن که اگه الان از تهران تا مشهد رو 2 ماه تو راه هستی، یه روزی میرسه که انسان تو آسمون پرواز میکنه و این مسیر رو 1 ساعته میره، میگفتیم دروغ این حرفا. اگه به ما میگفتن یه روزی میرسه که مردم کره زمین از این ور کره زمین به صورت زنده اون طرف کره زمین رو میبینن، هم تصویر و هم صداشون رو منتقل میکنن، تازه اونم تو کف دستشون، میگفتیم این حرفا خرافات، افسانه است. اما الان موبایل و اینترنت دست بچه‌های ماست بدون اینکه تعجب کنن. طرف تو یه روز 2 بار سوار هواپیما میشه، از این ور ایران به اون ور ایران سفر میکنه، با اینکه 1-2 قرن بیشتر نگذشته. روایات هم همینطوره. خیلی از این نشونه ها رو ممکنه ما الان اصلا نفهمیم. مثلا در مورد آخرالزمان داریم که مرگ‌های سفید میاد سراغ مردم که الان سالمه، شب میخوابه اما دیگه صبح بیدار نمیشه و گروه از مردم تلف میشن. تا همین 5 سال پیش اگه کسی این حرفو به ما میزد قبول نمی‌کردیم، اما کرونا که اومد و عزیزانمون کنارمون تلف شدن و گروه از مردم مردن، این روایات رو تونستیم درک کنیم. روایت دجال هم همینطوره. خیلی از این نشونه‌ها الان برای ما واضح نیست، اما 50 سال دیگه ممکنه عالم جوری تغییر بکنه که همه این نشونه‌ها برامون واضح و روشن بشه و براش مصداق پیدا کنه. در مورد زمان خروج دجال یه روایتی از نزاله که از امیرالمومنین علیه السلام نقل میکنه. علی ابن ابی طالب برای ما خطبه خوند و 3 بار فرمود سلونی قبل ان تفقدونی. آی مردم، هر سوالی دارید بپرسید قبل از اینکه منو از دست بدید. سعسعة ابن سوهان بلند شد و پرسید یا امیرالمومنین، زمان خروج دجال کیه؟ حضرت فرمودن این موضوع از اسرار خداست، اما زمان خروج دجال علامت‌ها و نشونه‌هایی داره. موقعی که مردم نماز رو بمیرانند، امانت رو ضایع کنند، دروغ گفتن رو حلال بشمارن و ربا بخورن، ساختمونها رو بلند و محکم بسازن و دینشون رو به دنیا بفروشن. موقعی که افراد سفیه و نادان به کار گرفته بشن و از هواهای نفسانی تبعیت بشه. زمانی که ریختن خون انسانهای بیگناه بی‌ارزش شمرده بشه و حلم نشونه ناتوانی به حساب بیاد و آدم به ظلم و ستمش افتخار کنه. زمانی که امرا فاجر، وزرا ظالم، مسئولین خائن و قاریان قرآن فاسق بشن. شهادت به دروغ بدن و اعمال زشت و گناه و تجاوز علنی بشه. زمانی که قرآنها زینت بشه و مسجدها نقاشی و رنگامیزی و مناره‌ها بلند ساخته بشه. موقعی که افراد شرور مورد احترام باشن و صدای موسیقی‌ها و آهنگ‌های مبتذل بلند بشه. رذل‌ترین و بدترین هر قوم بزرگ اونا به حساب بیاد و از شخص فاجر به خاطر اینکه از شرش در امان باشن تجلیل بشه. دروغگو رو تصدیق کنن، خائن امینشون بشه و زنان نوازنده و خواننده آلات طرب و موسیقیشون رو به دست بگیرن و نوازندگی کنن. تو اون زمان مردم اجداد خودشون رو لعنت میکنن. زنها روی زینها سوار میشن. مردا شبیه زنا و زنا شبیه مردا میشن. شاهد تو محکمه بدون اینکه درخواست ازش بشه شهادت میده و به خاطر حفظ احترام یا به خاطر دوست خودش برخلاف حق گواهی میدن. پوست میش بر گرگ‌ها پوشونده میشه در حالی که دلاشون از مردار بدبوتر و متعفن‌تره. پس تو اون زمان شتاب کنید و تعجیل کنید. بهترین مکانها تو اون روز برای زندگی بیت المقدسه. بر مردم زمانی میاد که هر کسی آرزو میکنه که ای کاش یکی از ساکنان بیت المقدس بود. و در آخر شما اگر میخواید در مورد سفیانی و نشونه‌های ظهور بیشتر بدونید، پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو ببینید. یک نفر مانده از این قوم که برمیگردند. یا علی مدد.